شنوان گیرامی برنامه تلویزیونی اخبار از تلویزیونی تاجیکستان منظوری شما می نماییم در سودیا با شما یار محمد سمده و نرگیز شریف زاده ҳамасола 8 март дар Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи модар таҷлил карда мешавад. Ба ин муносибат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, тамоми модарону бонувони мамлакатро самимона табрик намуданд. Дар табрикоти президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумла гуфта шудааст, ки модар шахсест, ки шабу рӯз ба хотири роҳату осоиши тифлаш заҳмат мекашад ва намегузорад, ки фарзанди ӯ ранҷу озоре бинад. Ин шахсияти бузург ҳамеша дар талош аст, ки фарзандаш солиму бардам ба камол расад, соҳиби одобу маърифат, илму дониш ва касбу ҳунар гардад ва дар оянда ба ҷомеа хизмати шоиста намояд. Маҳз ба ҳамин хотир ҳар як фард модарро мисли ҷони худ ва ҳамчун зиннату сафои зиндагӣ дӯст медорад. عزیز میشمارد و حرمت و احترامش را به جا میارد. گزارشیم خبرنگارانیم. زن مادر در جهان معاصر در پیشبرد کارهای مهم دولتداری و جمعیتی نقش مهم داشته میتواند در تعلیم و تربیه هر یک فرد جامعه سهم بزرگ داشته باشد. زن مادر با مثل بهار پرنکهت و معطر تجسمگر فردای آباد بوده با نیت و آرزوهای نیک فرزند خود را به کمال میرساند و او را در راه خدمت به خلق و وطن هدایتگر و نصیحتگر میباشد. تأکید کردم به موارد است که هر شخص نخستین درس آدمیت و خودشناسی را از زن مادر میآموزد و توسط سخنان پرحکمت او صاحب معرفت میگردد. با در نظر داشت مهمیت این مسئله در جمهوری تاجیکستان هنوز از سالهای نخستین صاحب استقلالی به مسئله بلند برداشتن مقام و منزلت زنان و دختران در جامعه تدبیرهای ضروری اندیشیده می شود. طبق معلومات آماری سال 1991 در ساحه معارف کشور از 95,000 نفر کارمندان همگی 52% را زنان و دختران تشکیل می دادند. و سال 2018 این نشان دهنده به 70% رسیده است. مخصوصا در ساحه معارف نقش زن، مادر، نقش آموزگار که امروز بیشتری آموزگاران مؤسسه‌های تعلیمی ما را زنان تشکیل میکنند خیلی قوی است و باید با اطمینان کامل گفتن میتوان که باوری نمودن تعلیم و تربیه نسل نورس را به دست زنان دادن یعنی به دست آموزگاری زنان دادن نسبت به مردان خیلی خوبتر و واضحتر است از اون که زن نسبت به مردان آرامتر و با تمکین و با فضل و با هنرتر و خوب مهر مادری در اون زیاد است و اون برای تربیه کردن نسل نورس خیلی میتوند که نقش قوی تری داشته باشد. در ساحه تندرستی سال 1998 از 45,000 نفر کارمندان 25,000 نفر آنها را زنان و دختران تشکیل داده. این نشان دهنده در سال 2018 از شماره عمومی کارمندان ساحه که 80,000 نفر را تشکیل می کنند و 51,000 نفر رسیده است که بیش از دو برابر نسبت سالهای قبلی زیاد است. امروز شماره زنان در صف خدمتچیان دولتی افزایش یافته سال 2018 در منصبهای رهبری کننده 19% و در هیئت خدمتچیان دولتی مقامات مرکزی و ساختارهای تابع آنها 25% را زنان و دختران تشکیل داده است. ماس یکی از حجت‌های اساسی حکومت جمهوری تاجیکستان که استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان تا دوره 2030 به حساب می‌رود در تمام سمت برابری گندری یکی از مسائل‌های اولویت‌ناک حسابیده می‌شود و طبق матрицаи амалиёти барномаи миёнамуҳлати ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2016 ва 20 занони мо яъне ки то соли 2020 дар сатҳи роҳбарикунанда 25% ва дар сатҳи фаъолият то 30%-ро бояд фаро гиранд. Дар таъмини пешрафту тараққиёти дигар соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии мамлакат низ занону духтарони тоҷик садоқатмандона фаъолият доранд ва ҳамасола فراگیری زنان و دختران با کارهای دولتی بیشتر گردانیده می شود. همین طور در جمهوری تاجیکستان با عزم و اراده و مسئولیت شناسی زنان همچون نیروی بزرگ جامعه ارج گذاشته شده، زحمت و خدمت‌های آنها پیوسته قدر کرده می شود. زیرا در برابر مردان امروز در دولتی صاحب استقلال و دموکراتی زنان و دختران صاحب خرد و با معرفت می توانند در تطبیق همجانبه قانونهای ملی درباره تنظیم انانه و جشن و مراسم ملی و درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیه فرزند نقش کلان داشته باشند و فرزندان را به زندگی مستقلانه آماده کرده آنها را به راه درست زندگی هدایت نمایند.
صرفه و سرشتکاری را که یکی از خصلت‌های بهترین ملت قدیمی تاجیک است رعایت کنند، در احیای هنرهای مردمی همیشه پیشصف باشند، رسم و آیین، عنعنه و سنت‌ها و فرهنگ ملیمان را حفظ نمایند. سالهای 2019-2021 که سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی اعلان شده است، در نزد زنان و دختران تاجیک وظیفه و مسئولیت بیشتری را می‌گذارد و زنان و دختران تاجیک می‌توانند با خرد و معرفت ازلی خود در عملی شوی نقشه و برنامه‌های فراگیر پیشرفت و ترقیات بیشتری مملکت نقش باریز گذارند و در استقبال سزاوار جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان نیز فعال باشند. در شهر نویای ولایت مختار کوهستانی بدخشان با مناسبت روز مادر جمع آمدهای ایدونه برگزار گردیده، بانوان سابقه‌دار و مادران روزگار دیده قدرشناسی کرده شدند. در این چوربینی ها نقش زنان و مادران در پایداری و استواری آیله و فراهم آوردن فضای آرام و سالم در خانواده مهم ارزیابی گردید. گزارش خبرنگاران ما. در جامعه تنتنوی بخشیده به روز مادر که با اشراک رهبریت مقامات اجرایی محلی حکمت دولتی ولایت مختار کوهستان بدخشان و دیگر نمایندگان ساختارهای نظامی دایر شد، از بزرگی زن مادر آلیهای مهر حراتنگیز حرف زدند. ذکر شد که مادر آلیهای زیبایی و چون نورهای آفتاب بهاری پرحرارت و چون نسیم فیضباری صبحگاهان با صفا و حلاوت بخش می باشد. زن مادر در فرهنگ هر قوم و ملت نقش و جایگاه خاصه‌ای را دارا میباشد. مس همین است که در زمانی صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان با توجه و دستگیری های پیوسته اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان مقام و منزلت زن مادر تاجیک به مراتب بالا رفته، با قبول چندین سند و استراتژی های ملی فعالگردانی نقش زنان در مقامات رهبری کننده در ردیف مردان در پیشرفت و گلگل شکوفایی تاجیکستان عزیز از خود حصه ارزشمند میگذارند. مادر شخصیتی است که با قیمت جان خود فرزند به دنیا می آورد و آن را به وای می رساند که در آینده دستگیر والدین خیش باشد. ذکر شد که امروز در برابر مردان در صفهای مقامات کارهای داخلی بیش از 2000 زنان در پهلوی مردان سینه سپر کرده، بیشتری آنها سرداران ریاست و شعبه ها بوده، با کاردانی و مهارت بلند کسبی خود چون گردآفران شاهنامه بیزوال حکیم فردوسی طوسی در تامین ترتیبات جمعیتی و ولایت قانون کار و فعالیت نظررس می نمایند. در این روز رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان یادگار فیضوف در پی برگزاری چوربینی تنتنوی کلی مادران و بانوان ولایت را به مناسبت روز مادران از صدق دل تبریک و شاد باش نمود. قید شد که امروز سهم زنان ولایت در ترتیب و نظام و ولایت قانون باعث قید می باشد. آنها با متانت و جسارت خود توانستند در پیشگیری گروه های جنایت پیشه و تامین کردن ولایت قانون جان خود را دریغ نداشته برای آسودگی فردای این میهن همواره تلاش می نمایند. برآمد کنندگان در معرض‌های خود چون شاعران و ادیبان که بیشتری اثرهای بی‌زوال خیش را در وصف زن مادر آلیهای زیبایی و مشعل افروز هر خاندان بخشیدن سخن گفته، سهم پیشوای ملت را در جامعه نوین نسبت زن مادر به غایت ارزشمند معنی‌داد کردند. در برآمد سردار ریاست کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در ولایت مختار کوهستان بدخشان از تاریخ جشنگیری این جشن بین‌المللی روز مادران یادآوری نموده، آن را همچون روز برابری حقوق زن در جامعه جشن می‌گرفتند. با گذشت ایام و غمخواری‌های بی‌نظیر اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان ضمن برآمد خود سال 2009 8 مارت را همچون روز مادران اعلان کردند که طول 10 سال این جانب آن را با شکوه و جلال ویژه تجلیل می نمایند. تأکید شد که سهم زنان و بانوان ولایت که بعد تشریف پرزیدنت کشور به ولایت و بیان کردن ارادهای جدی در سمت ولایت قانون ترتیب نظام شب را شب نگفته با دایر کردن سلسله واخوری ها توانستند که این نقطه های ذکر شده پیشوای ملت محترم امام علی رحمان را در عمل تطبیق نمایند. اما برآمد کنندگان از دایر کردن چنین جمعمد تنتنوی اظهار سپاس و مینداری خیش را در این روز سعید و فرارسی بهار نازنین و جشن جهانی نوروز عالم افروز با دستاندرکاران بیان داشتند. زیرا زن مادر در همه دور و زمان با نوازش نیاز دارد که بزرگان زمان بهودان گفتند که مادر اگر با یک دست گهواره را جنباند با دست دیگر دنیا را تکان می‌دهد. بعد سخنرانی و ملاحظه بشمار به زنان و دختران مقامات کارهای داخلی و ساختارهای نظامی که در فعالیت خدمتی و ترتیبات جمعیتی سهم بارز گذاشتند، در این روز
با رتبه‌های نوبتی نظامی، نشان سرسینگی، سپاسنامه و افتخارنامه و تحفه‌های خاطره‌ای قدردانی گریدند. در این روز با ابتکار وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان و بیش از 200 نفر زنان و بانوان فعال اداره و مؤسسه‌ها و سابقه‌داران ساحه‌های مختلف تحفه‌های ایدانه سپرده شد. از توجه بی‌اندازه مسئولین ساحه، نمایندگان مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی ولایت مختار کوهستان بدخشان برای قدرشناسی کردن زنان ولایت اظهار سپاس و مینداری به پایین خود را بیان داشتند. قول دادند که چون زنان بوننگ و ناموس وطن برای آرامی جامعه پیشرفت تاجیکستان صاحب استقلال همواره میان جوانان و نورسان کارهای ترغیباتی را باز هم وسعت خواهند بخشید. از فرارسی فصل زیباترین سال، فصل نکوه بهار، قلب پرحرارت بانوان در روز ارجگذاری عید مادران در ناحیه روشان هوای صاف و بی‌غبار و آفتابی تنین انداز بود. مرکز ناحیه روشان قبای ایدانه ببر کرده، بانوان با لباس ایدانه بر تن سوی کاخ فرهنگ که نقطه برگزاری تنتنه‌های جشنی انتخاب شده بود، حرکت می‌کردند. با شرافت سیاست انسان پرورانه پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان و مسئله بلندبرداشتن مقام و منزلت زن مادر در جامعه توجه جدی ظاهر گردید. همین است که 31 نفر به عنوان روشن زمین در مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی کار کرده، 7 نفرشان در وظیفه رهبری کننده فعالیت کرده ایستادند که از بلند رفتن آبرو اعتبار زن مادر در جامعه شهادت می‌دهد. در ناحیه به مسئله رشد سیاحی و هنرهای مردمی دقت لازمه روانه کرده شده، نسل نورس نیز نسبت به هنرهای اجدادی توجه خاصه دارد. دوران صاحب استقلالی کشور برای فعالیت پرثمر عنوان روشن زمین در تمام سمت‌های خواجگی خلق شرایط مساعد فراهم آورد. امکانات بیش پیدا شد تا ایشان در مکتب و طباخانه فعالیت نموده، مطابق طلبات زمان دست به تجارت و صاحبکاری زدند. در یک وقت سهم بانوان در تربیت نسل ارزنده و آینده ساز ملت بسا کلان میباشد. قید شد که سهم زن مادر روشنی در آبادی دیار هم‌نوع مردم بوده، نسل امروزه اسم شریف خالصما خدای نظر و گلبگیم رحمانوها، سوسن بندیشوی و دههای دیگر زنانی اصیل که نه تنها در روش خواجگی نوحیه بلکه پایه های بلند دولتداری ملی سهم گذاشتن با نیکی یاد میکنند. امروز نیز بانوان نقش ارزنده داشته، بیش از 384 نفر در ساحه حفظ صحت، 100 نفر در ساحه معارف فعالیت داشته، 200 نفر بانوان به صاحبکاری مشغولند. پس از سخنرانی تبریکاتی و بانوان فعال و سابقه‌داران افتخارنامه و مکافات های پولی سپریده شد. همچنان بانوان دیگر نیز با تحفه های خاصه قدردانی گریدند. اهل تنتنه را خوانندگان مکاتب شادباش گفته در وصف زن مادر شعرها قرائت کردند. برنامه کنسرتی تحت عنوان حمد و ثنا باد به مادران انجام بخش منطقی چاره‌بینی گشت. بانوان ناحیه شغنان جشن نفاست و زیبایی روز مادر را با شکرگزاری از فضای آرام و آسوده کشور و سرشار افتخار از غمخواری های همیشگی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان نسبت زنان استقبال نمودند. در سطح دولتی و با تنتنه و شکوه خاصه جشن گرفتن روز مادر نشانه اعتبار و احترام زیادی دولت و حکومت کشور نسبت مادران و زنان می باشد، زیرا نقش زنان و مادران در آبادی خاندان، تربیت کردن و به وای رسانیدن فرزندان، با آنها آموزاندن زبان مادری، آداب و معنویات، پرورش احساس بلند خودشناسی و خودآگاهی، حس ملی و افتخار وطنداری بی‌نظیر است. ذکر گردید که در دوام سالهای صاحب استقلالی با دستگیری به واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان بانوان ما در کارهای دولتداری فعالیت باثمر نموده، برای پیشرفت جامعه و دولت برابر مردان تلاش می‌نمایند. ماز مادران ترنمگر زیبایی، نگهدارنده مهر و محبت و ادامه بخش انانه‌های نیک گذشتگان ما بوده، در ضمیر فرزندان مهر وطن، پدر و مادر، احترام کلان سالان و ارج گذاشتن به انسانیت را جای می دهند و آنها را چون باغبان نسل آدم پرورش می سازند. با یادآوری از سهم بانوان تاجیک در پیشرفت حیات اقتصادی و اجتماعی کشور تاکید شد که مادر تاجیک همچنین هزاران نفر فرزندان با آر و ناموس، جسور و وطن دوست، ابرمردان خیرتمند و فرزانه، سیاستمداران نامدار و فداکار و نامبرداران ملت را به دنیا آورده، در آغوش پرمهر خود به کمال رسانیده است و آنها را در راه خدمت به خلق و وطن راهنمایی نموده است. به خاطر سهم ارزنده در روش ساحه‌های مختلف خواجگی خلق ناحیه یک قطار بانوان فعال قدردانی کرده شدند. برنامه فرهنگی فرهنگیان ناحیه تحت عنوان در و دیوار جهان خود در و دیوار زن است که فراگیر سرود و ترانه های ترنم کننده زیبایی و بهار و مادر بود انجام بخش چاره‌بینی ایدانه گردید. در شهر ناحیه‌های ولایت ختلان بخشیده به روز مادر تدبیرهای فرهنگی و ترغیباتی و ورزشی دایر کرده شدند. خبرنگاران ما از رفت برگزاری چاره‌بینی‌های مذکور گزارش آماده نمودند.
زن مادر از جمله اولیترین نعمتهای بشری و ادامه‌دهنده حیات در روی زمین است. بنابراین بشریت امروز به جامعه ارج می‌گذارند که مقام منزلت زن مادر گرامی داشته می‌شود. در جمهوری تاجیکستان از سالهای اول صاحب استقلالی به مسئله تحکیم مقام زن در جامعه دقت جدی ظاهر گردیده، در این دوره نچندان طولانی تاریخی برای بلند برداشتن مقام زن در جامعه، تأمین رعایت حقوق و آزادی‌های زنان و اشتراک فعالانه آنها در تمام بخش‌های اجتماعی و سیاسی کشور 18 سند معیاری حقوقی به توصیب رسیده است. باعث افتخار از این توجه دولت حکومت امروز در ناحیه بلجوان روز مادر رو همچون یک سنه فرخنده تجلیل نمودند. در جمعامد ایدونا بخشیده به روز مادر تاکید شد که نقش زنان و مادران در پیشرفت سوهای خواجگی خلق ناحیه خیلی نظررس است. در زمینه تطبیق فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره تدبیرهای بلند برداشتن مقام زن در جامعه، قانون جمهوری تاجیکستان درباره کفالت‌های دولتی برابر حقوقی مردان و زنان و امکانات‌های برابر عملی گردانی آنها و استراتژی ملی فعالگردانی نقش زنان در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2020 عین حال در 55 نفر زنان در وظیفه های روبری کننده فعالیت داشت، نفر بنوان باشد به فعالیت صاحبکاری مشغولند. در ناحیه نسبت به دستگیری زنان و مادران در سمت رشد هنرهای مردمی و جلب هرچی بیشتر آنها به کارهای جمعیتی نیز تدبیرهای مشخص عملی کرده می شود. در ناحیه بلجوان سال از سال شماره متخصصان در سوهای معارف، تندرستی، فرهنگ و دیگر بخش های خواجگی خلق زیاد می گردد. در چورابینی ایدونه از کار و پیکاری زنان و مادران در سوهای تعلیم و تربیت یادآور شده، مسئولین تاکید داشتند که مغز مادر در قلب فرزند تخم مهر و محبت، دوستی و رفاقت و نیکی و نکوکاری می کند تا آینده نسل نوروز چون اشخاصی مسئولیت شناس و مهنت قرین، آبادکار و انسان دوست و وطن پرور به کمال رسد. در ناحیه بخشیده به روز مادر دوام یک هفته اخیر محفل و چورابینی های معرفتی و فرهنگی دایر گردیده، در این روز غالبان و اشتراکچان فعال آن با افتخارنامه و تحفه ها قدرشناسی کرده شد. در این تدبیر از طرف مقامات اجرایی حکومت دولتی، بخش کار با زنان و آیله و کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه به زیادت 80 نفر زنان و مادران، سابقه داران مهنت و آیله های نیازمند تحفه های دونه تقدیم و کمک های خیریه رسانیده شد و با چنین روحیه پر از فرح و شادی چورابینی های دونه در تالار قصر فرهنگ ناحیه با پیشنهاد نمایش نقش فعال زنان در رشد سواد خواجگی خلق و برنامه فرهنگی تحت عنوان مادر اولین مربی بشریت جالب و خاطرمان انجام یافت. زن مادر اولیهای حسن، چراغ خاندان و حیات بخش انسان به شمار می رود. با این خاطر جشن روز مادر در ناحیه تیمورملک در سطح بلند آمادگی تجلیل گردید. در این روز بانوان هنرمند از جماعت های شهرک و دهات ناحیه اورستان دسترخوان های ایدونه ملی، نوهای گوناگون طعام های ملی و دیگر هنرهای مردمی را به نمایش گذاشته، بهای بلند را سزاوار گشتند. بعد بازدید مسئولین از این نمایش هنرهای زنان و بانوان در تالار قصر فرهنگ ناحیه، جمعآمد ایدونه بخشیده به روز مادر برگزار گشت. سال تا سال نقش زنان در پیشرفت تمام سوهای خواجگی خلق ناحیه نظررس میگردد و همین است که سالهای اخیر تعداد زنان و دختران در وظیفه های رهبری کننده افزون میگردد. از این فرصت مناسب استفاده برده تمام مادران و بانوان ناحیه و مملکتمان را به افتخار روز مادر صمیمانه تبریک گفته، با آنها تندرستی و صحتمندی، بخت و سعادت و بهترین نکوی های زندگی را برایشان آرزومندیم. برای خدمت های سوفدیلانه و شایان به یکچند جوان دختران و فعال زنان ناحیه در وضعیت تنتنوی افتخارنامه و تحفه های خاطروی تقدیم گردید. سپس از جانب خوانندگان مؤسسه های تحصیلات میانه عمومی ناحیه، نمایش سر و لباس ملی، مراسم سرشویان و عروس براران که انعکاسگر زیبایی و بزرگی مادر بانوی تاجیک بود، منظور حاضری نمودند. در آخر جمعامد هنرمندان شعبه فرهنگ ناحیه با سرود و ترانه های دلنشین خاطر جمعآمدگان را بلیده نمودند. 100 نفر سابقه داران مهنت ناحیه یاوان به شرف روز مادر مورد قدرشناسی نوبتی رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه قرار گرفتند. همچنین در این روز آزمون ناحیوی کدبانوی بهترین با اشتراک وسیع زنان و بانوان هنرمند ناحیه گذرانیده شد. کدبانوهای خوش‌سلیقه جماعت‌های شهرک و دهات، تشکیلات و مؤسسه‌های حدود ناحیه، خانی پر ناز و نعمت و روسته، ده ها نامگوی طعام و خورش های ملی، نان و کلچه قند های لذیذ، خروتاب و شکراب روی خوان گذاشته، مهارت کدبانوگی خود را به معرض تماشا گذاشتند. سفره زن تاجیک با هنر دستان خود آرا داده می شود. ما هم امروز تصمیم گرفتیم هنر دستی خود را پیشکش شمایان گردانیم. زن مادر با ناز و نعمت های خود، یعنی با مسئول دستی خود، سفره خود را آرا می دهد. در ادامه چورابینی ها به افتخار استقبال ارزنده روز مادر در تالار زیبا و بر هوای ناحیه جمعآمد باشکوه با اشتراک فعال زنان ناحیه دایر گشت. در جامعه صاحب استقلال ما
با دستگیری و پشتیبانی های روزافزونی پرزیدنتی مملکت اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان مقام و منزلت زن مادر تاجیک به مراتب بلند برداشته شده امکانیت وسیع فعالیت زنان در حیات اقتصادی و اجتماعی فرهنگی و معرفتی فراهم آورده شده است. در وضعیت خاطرمان آزمونی ناحیوی کدبانوی بهترین جنبست کردیده غالبان و اشتراکچیان فعال چاربینی از طرف مقامات جویای حاکمیت دولتی ناحیه با تحفه ها قدرشناسی شدند. در قسمت فرهنگی چاربینی گلدسته زیبای صوت و سرود، رقص های جذاب و صحنه های جالب پیشکشی اهلی تالار کرده شد. روزی مادر در ناحیه یاوان در سطح بلند فرهنگی استقبال گرفته شد. ایمو حسن و طالب علی مرادوف، اخبار ناحیه یاوان. در تالاری فرهنگی دانشگاه دولتی دنغره بخشیده به روزی مادر جمع آمدی تنتنوی برگزار کرده شد که در آن رهبریت زنان و بانوان و دانشجو دختران دانشگاه اشتراک داشتند. مسئولین در سیمای بانوان دانشگاه کل مادران و بانوان تاجیک را به این سنه تبریک و تهنیت گفته یادآور گردیدند که امروز زنان و بانوان با فعالیت نظررسی خود در پیشرفت و ترقیات همه سمت‌های خواجگی خلق کشور سهمگذار میباشند. دانشجویان نیز در نوبت خود اهلی تالار را تبریک و تهنیت گفته در وصف زن مادر سخنهای والا گفته ابراز داشتند که زنان و مادران در تعلیم و تربیت نسل نوراس موقع خاصه داشته پیوسته بهره به وای رسانیدن فرزندان سالم و وطن دوست تلاش می نمایند. یگانه داوری که گناه ما را می بخشد این مادر است. مادر تاج آفرینش، فرشته مهر و آلهه محبت است. در وصف مادر هر چی که میگویند و میگوییم این کم است. مادر هم جان است و هم ایمان، هم نشاط زندگانی. تمنای آن را دارم که مادر تاجیک هرگز دست کم، سر خم و چشم نم را نبیند. روزی 8 مارت همچون روزی زن مادر در تمام دنیا قید کرده می شود، ولی در جمهوری تاجیکستان با احترامی بلند داشتن نسبت به زن مادر به طور خاص جشن گرفته می شود. طبق شرطنامه طرفین آموزگاران از اکادمی دولتی اگراری پریموری در دانشگاه دولتی دنغره اشتراک داشتند، واقعا هم با دیدن چورابینی ایدونه روزی مادر واقف گردیدند که در جمهوری تاجیکستان چگونه احترام نسبت به زن مادر به جا آورده می شود. من در دایره شرطنامه بین فدراسیون روسیه و جمهوری تاجیکستان به دانشگاه دولتی دنغره تشریف آوردم تا که سطح زباندانی کارمندان و دانشجویان را کامل نمایند و امروز در چوربینی روز مادر اشتراک کرده از اون شاد شدم که در اینجا شیر و سرود در وصف مادر بهار سرایده شدم. من همه بانوان و مادران تاجیکستان را با این روز تبریک نموده با آنها صحت مندی، آسمان صاف و بی‌غبار، کامیابی های بی‌نظیر آرزومنده. در رفت برگزاری جشن روزی مادر دانشجویانی که از خارج کشور به خصوص از جمهوری ترکمنستان در دانشگاه دولتی دنغره تحصیل میکنند در چورابینی امروزه فعالانه شرکت ورزیده با سرود و رقص های دلنشینی خود به چورابینی حسن دیگر زن نمودند. در آخر دسته هنری بخش فرهنگ دانشگاه با پیشنهاد برنامه رنگین کنسرتی که از ترنم، صمیمیت و مهری به اندازه و به زوال مادر عبارت بود، خاطر زنان و بانوان و کل اشتراکداران را بلیده گردانیدند. صلاح‌الدین نعمتوف برای برنامه اطلاعاتی اخبار از ناحیه دنغره. در ناحیه ظفرآباد ولایت سوخ ساکنان جشن روزی مادر را به طور پرشکوه تجلیل نمودند. در دایره تدبیرهای جشنی نمایش هنرهای ملی و چورابینیهای معرفتی و فرهنگی تشکیل کرده شد که در آن جوان دختران و بانوان نمونه هنر و مهارت خویش را پیشنهاد حاضرین گردانیدند. گزارش خبرنگاران ما. باعث قناعتمندی است که مادران و بانوان دوران صاحب استقلال جمهوری تاجیکستان نیروی توانبخش خاندان، مربی نخستین فرزندان و نگهدارنده صفای زندگی به شمار رفته، جشن روزی مادر در ناحیه ظفرآباد با شکوه و شهامت خاصه تجلیل کرده شد. در تالار مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه به زنان فعال تحفه های ارزشمند تقدیم گردید. در قصر فرهنگی ناحیه با افتخار روز مادر نمایش محصول دستان زنان هنرمند و هنر کندکاری و ارمغان ها دایر کرده شد. زن مادر بزرگترین نعمت، بزرگترین گوهر در روی جهان به حساب می رود. این است که زن تربیت کننده نسل نوراس، تربیت کننده انسان های اصیل در روی جهان به حساب می رود. به مقام بلند برداشتن زن در جامعه خیلی بزرگ و ارزیابی می گردد. و بدین وسیله یک چند برنامه های دولتی قبول گردیده استاندند که آید مقام بلند برداشتن زن در جمهوری شهادت می دهد.
از جمله ذکر گردید که زن مادر را سرچشمه مهر و شفقت، چراغ خاندان، تربیتگر اخلاق پاک و حمیده، ترغیبگر سنت و انعنه های نیاگان و ارزش های والای جامعه دانستند و من بعد نیز مقام زنان و دختران را در جامعه بلند برداشته موقع آنها در تطبیق سیاست اجتماعی دولت دستگیری کرده می شوند. ما مادران تاجیک خوشبختی را در آن حس میکنیم که در چنین فضای آرام و آسوده زندگی کرده استفاده ایم. برای اشتراکداران چارابینی برنامه کلان کنسرتی کارمندان بخش فرهنگ و هوسکاران مؤسسه های تحصیلات میانه عمومی ناحیه که سرشار از مهر وطن و مادر عبارت بود پیشکش گردید. زن مادر و سرچشمه مهر و شفقت، چراغ خاندان، تربیتگری اخلاق پاک و حمیده، ترغیبگری سنت و انعنه های نیاگان و ارزش های والای جامعه دانستند و من بعد نیز مقام زنان و دختران را در جامعه بلند برداشته موقع آنها در تطبیق سیاست اجتماعی دولت دستگیری کرده می شوند. تاکید گردید در جمامت های تنتنویه که در شهر و نویه های مملکت به مناسبت روزی مادر برگزار گردیدند. در تالار قصر فرهنگ شهر وحدت چارابینی تنتنوی روز مادر با شرکت فعالانه ساکنان، کارمندان تشکیلات و مؤسسه، ساختارهای قدرتی، شعبه وزارت کارهای داخلی، سود، پراکراتورا، آموزگاران و خوانندگان مؤسسه های تعلیمی ریاست معارف شهر، زنان و بانوان سابقه‌دار در سطح بلند برگزار گردید. ذکر شد که نسل انسان از برکت مادر که رمز بزرگ و جاودانه وفا نامیده شده است، پیوسته ادامه می‌یابد. لفظ و شیر پاک مادر و مهربانی های بیکناره او در قلب هر یکی ما خصلت های نیک انسانی را پرورش کرده فرزند را به شاهراه بزرگ زندگی رهنمون می نماید. عین زمان مادر تاجیک در برابر ادای رسالت اصلی خیش، تربیه نسل آینده ساز ملت، همچنین سیاستمدار و عالم، آموزگار، طبیب، ورزشکار و صاحبکار موفق می باشد که این همه از دستگیری های پیوستگی حکومت جمهوری تاجیکستان جهت دستگیری زنان و بانوان و بلند برداشتن قدر و منزلت زنان و مادران می باشد. با باوری گفته می توانیم که سهم زنان و بانوان تاجیک در حفظ و نگاهداشت رسم و آیین های ملی و سنت و عنعنه های نیاگان بسا بزرگ است. مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر وحدت جهت دستگیری زنان و بانوان تشبثکار همروزه تدبیرهای ضروری را راه اندازی می نماید. عین زمان 450 نفر زنان و بانوان صاحب اختصاص شهر در وظیفه های راهبری کننده کار و فعالیت می نمایند. در چارابینی گفته شد که مادران و زنان عاقل و خردمند وضع امروزه جهان را خوب درک نموده با استفاده از رسالت پرمسئولیت خود برای تحکیم ثبات جامعه، تربیه فرزندان خود آگاه و خشتنشناس، وطن دوست و میهن پرست سهمی ارزنده می گذارند. بهترین سروده ها از اشعار ادیبان گذشته و معاصر که وصف مادر، قدر و منزلت زنان و بانوان را ترنم می نماید، با برنامه رنگین فرهنگی هنرمندان شناخته با چارابینی جلوی تازه زم نمود. در شهر ایسار بخشیده به روز مادر جمعومد ایدانه برگزار گردید. طور تاکید شد مادر خود چراغ خانواده به حساب می رود و برای تربیه فرزند مسئول است. تنها با مهر و محبت، سخن نرم و بی‌آلایش و پندار شایسته او فرزند تربیه خوب یافته درست به کمال می رسد و آبروی آیله را در میان اهل جامعه و بیرون از آن می توان بلند بردارد. در دوران صاحب استقلالی مملکت در جمهوری حقوق زن از جانب دولت و حکومت حمایه می گردد. زیرا ما از مادر در قلب فرزندان تخم مهر و محبت، دوستی و رفاقت و وحدت ملی می کارد تا آینده نسل نورس ما مسئولیت چناس و مهنت قرین، آبادکار و انسان پرور بوایه رسد. از این لحاظ مادر را می توان مهرفزا و مشعل تابان، زنان را ادامه بخش نسل و اولاد و دختران را زیجان محبوبتری هر یک خاندان گفت. برنامه دولتی درباره تدبیرهای بلند برداشتن مقام زن در جامعه، برنامه دولتی تربیه، انتخاب و جابجاگذاری کادرهای رهبری کننده جمهوری تاجیکستان از حساب زنان و دختران لیاقتمند برای سالهای 2007-2016، استراتژی ملی فعالگردانی نقش زنان در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2015-2020 بازگوی تدبیرهای عملی می باشند. در زمان معاصر رسالت زن مادر در ترغیب ارزش های مقدس آیلداری و بلند برداشتن فرهنگ خانوادگی خیلی کلان است. برنامه فرهنگی انجام بخش این چارابینی تنتنوی بوده بویسی فرهمندی بانوان گردید. در این روز همچنین به آن مادرانی که معیوبند و نیازمند از جانب مقامات آنها را عیادت نموده به آنها عروبچه های معیوبی
تقدیم کرده شد. مورد ذکر است که حکومت جمهوری تاجیکستان به قشر نیازمند جامعه توجه خاصه داشته، پیوسته در جشن و عیدها آنها را دستگیری و کمک می رساند. با شرافت استقلالیت دولتی کشوری عزیزمان و سیاست خردمندانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، پیشوای ملت محترم امام علی رحمان، زنان و مادران ناحیه رشت همصف و همقدم زمان بوده، رسالت مادری و قرض شهروندی خود را در پیشرفت اجتماعی و اقتصادی، ارزش‌های والای انسانی، بخصوص تربیه فرزندان با معرفت، تحکیم خداگاهی و خودشناسی و محبت به وطن با کمال مسئولیت شناسی ادا کرده، سزاوار احترام اهل جامعه گردیدند. این است که بزرگان عالم زن مادر را همچون فرشته زمین ستایش میکنند، زیرا محض همت و دست و دل پاک او زندگی را باز هم زیبا ساخته، عالم را رنگین کرد و زن مادر به شک پاسبان گرمی خاندان و ادامه بخش حیات انسان است. محفل ادانه بخشیده به روز مادر در کاخ فرهنگ شهرک غرم با شرکت زنان فعال و سابقه داران و دانشجویان برگزار گردید. در این محفل ادانه برآمد کنندگان قید نمودند که با مقصد تامین اشتراک بیشتری زنان در حیات جمعیتی و سیاسی، اجتماعی و فرهنگی و ادارکنی دولتی، از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان یک زمره سندهای معیاری و حقوقی قبول گردیده. این تدبیرها جهت بلند برداشتن مقام زن در جامعه مساعدت نمود. حالا شماره عمومی زنان ناحیه رشت قریب 63 هزار نفر را تشکیل نموده، از این 32 هزارشان قوه قابل مهنت می باشند. در کارهای رهبری کننده، ساحه معارف و تندرستی، فرهنگ و صاحبکاری خردمیانه، بانکداری و سروران خاجگی های دهقانی 1453 نفر فعالیت داشته. همه ساله زیاده از 31 هزار نفر زنان به کارهای موسمی جلب کرده می شوند. در برابر این قریب 987 نفر دختران محلی در مؤسسه های تحصیلات میانه و عالی تحصیل داشته، شماره بیشتری آنها طریق کوتای پرزیدنتی قبول شدند. مادر ارزنده احترام و قدردانی می باشد، زیرا قلب پاکش همیشه برای آرام و آسوده و پاینده و استوار نگاه داشتن آیله، جامعه و دولت در تپیش است. این است که جهت دستگیری و قدردانی مادران در عرفه روز مادر، از نام مقامات محلی به 32 نفر زنان سابقه دار که سالهای طولانی در تربیه نسل نوراست و حفظ صحتی اهالی ناحیه رشت سهم ارزنده خود را گذاشتند، کمک رسانیده شد. همزمان در تالار کاخ فرهنگ به افتخار روز مادر، زنان فعال با تحفه های خاطروی قدردانی شده، هنرمندان برنامه رنگین خود را به زن مادر، چراغ خاندان، تربیتگر فرزندان، روشنگر روزگار و آبادی و آسایش آیله بخشیدند. ایدیگولی محمود، دادرجان میرزازاده، برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. مادر شخصی است که محبتش سرحد ندارد و آن است که تمام انسانیت را با شیر پاکش حیات و زندگی بخشیده است. امروز مادر تاجیک با بزرگی و مهربانیش در برابر بابای رسانیدن فرزند با دستان معجزه آفر خود به هنرمندی مشغول می شود. در ناحیه لخش بخشیده به روز مادر، محصول دستان زنان و بانوان ناحیه به نمایش گذاشته شد. زنان و بانوان و جوان دختران امروز با هنر و استعداد خود در احیای رسم و آیین‌های خلقی و معرفی فرهنگ عالم شمول خلق تاجیک سهم نظر رسم می‌گذارند. در ناحیه لخش در دایره دستگیری‌های دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان وابسته به بلند برداشتن مقام و مرتبه زنان توجه مخصوص ظاهر گردیده، کارگاه و مرکزهای دوزندگی تشکیل کرده شده است. در شرایط مهیا شده، شماره زیادی زنان و جوان دختران کسب هنر آموخته زندگیشان را پیش می‌برند. در تالار مقامات اجرایی حکومت دولت ناحیه لخش بخشیده به روز مادر جمع آمدی تنتنوی برگزار شد. تاکید کرده شد که در سطح دولتی جشن گرفتن روز مادر نشانه ارج گذاری دولت و حکومت نسبت به زنان است. در واقع زنان توانای تاجیک امروز با دستان هنرریز خود توانستند فرهنگ و تمدن خلق تاجیک را در جهان معرفی نمایند. اطلاع داده شد که امروز در همه شعبه و تشکیلات و مؤسسه های ناحیه لخش از جمله معارف، طب، اجتماعی و غیره، زنان در قطار مردان
فعالیت نموده در پیشرفت روزافزون و آبادانی و شکوفایی ناحیه سهم میگذارند. البته همه این از ارج گذاشتن و به مقام و منزلت زن در جامعه شهادت میدهد. امروز باعث خرسندی، شکرگزاری و سرفرازی است که زن تاجیک با دستگیری و تلاش های بی وسیطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در جامعه مقام مخصوص را صاحب گردیده در پیشروی جامعه سهم گذاشته شده است. بنیاد، استواری و پایداری آیله محض از زن سرچشمه می گیرد. مادر امروز با یک جهان امید و ارزوها فرزند را به دنیا می آورد و برای بزرگ شدن او زحمت دوچند می کشد. بخشیده به روز مادر یک قطار بانوان که در ساحه های گوناگون فعالیت نظررس نمودند و سابقه داران با افتخارنامه و تحفه های مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه قدردانی کرده شدند. در آخر از جانب هنرمندان برنامه رنگین کنسرتی نمایش داده شد که بر روح و روان اشتراکچیان خوشحالی و سعادتمندی بخشید. عایشه ستار، بهرالدین اسماعیل‌دین، ناحیه لخش، اخبار. در ناحیه سنگوار با افتخار روز مادر با اشتراک مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی، تشکیلات و مؤسسه ها، بخش کار با زنان و آیله جمع‌آمدی تنتنوی برگزار گردید. بانوان ناحیه را نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه سنگوار با مناسبت روز مادر صمیمانه شادباش گفته از فضیلت های بزرگ و پرغناوت زن مادر ابراز نظر نمودند. در همایش تنتنوی ذکر گردید که حکومت جمهوری تاجیکستان بهر حفظ حقوق و آزادی های زنان و موقع آنها در جامعه توجه خاصه می نمایند. مسئولین ناحیه تاکید نمودند که زنان کشور در رشد و نموی ساحه های مختلفی تاجیکستان نقش بارز می گذارند. عین حال زن مادر همچون یک جزء جامعه در تربیه فرزند و با کمال رسیدن او نقش گذاشته در ساحه معارف، طب، سیاست و دیگر ساحه ها فعالیت دارند. این گفته ها را در مثال ناحیه سنگوار بر اعلا دیدن ممکن است. عین زمان در ناحیه چند مرکز تعلیمی فعالیت دارد که راهبری آنها را زنان به عهده دارند و جوانان آینده ساز تمامی نازکی های کسب های از نیوگان میراث مانده را می آموزند. با این وسیله در ناحیه شماره جوانان صاحب کسب می افزاید. آفریده های زنان هنرمند آرودهنده روزگار هر یک خاندان محسوب می یابد. زنان چیره دست و خوش سلیقه و صاحب معلومات تمامی ملکه و دانش خود را بهر باز هم رشد و نموی آینده تاجیکستان صاحب استقلال صرف می نمایند. در این جمع‌آمدی خاطرمان این چنین ذکر شد که مادران پیوندگر نسل ها، سرچشمه مهر و محبت و نیروبخش روح و جان می باشند. در روز مادر با قطار زنان فعال تحفه های مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه تقدیم کرده شد. در فرجام جمع‌آمد هنرمندان قصر فرهنگ ناحیه سنگوار با برنامه ایدانه خود خاطر حاضرین را بالیده نمودند. در جماعت دهات آبی گرم شهر روغن با اشتراک فعال زنان و بانوان سابقه دار جمع‌آمد برگزار گردید. چرابینی مذکور با تشبس جماعت دهات و دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر جریان گرفته آنها قدرشناسی کرده شدند. ضمن تبریکات از جمله تاکید شد زنی که صاحب معرفت و صاحب هنر است و مسئله پیشبرد هدف های جامعه نیز احترام خاص میگذارد، در روند سازندگی شرکت میورزد و خود در ساختن این جامعه سهم گذار است. زن مادر همچون شخص فرهنگ ساز و تربیت کننده اگر خود از واقعیت حیات و جامعه آگاه و باخبر باشد، فرزندان، اهل آیله و پیوندان خود را طرز تربیت میکند که آنها به سمت جامعه پیشرفته قدم نهند. در زندگی پیشوهنگ بودن زن و معرفتناک بودنش امکان میدهد که سطح معنوی آیله بلند شده، فرزندان و دیگر اعضای آیله معرفتناک تربیت یابند. سالهای اخیر تعداد زنان متخصص و صاحب تجربه در زینه‌های مختلف حکومت، مقامات عالی قانونگذار، حکومت اجرایی، سودها و دیگر ساختار و مقامات دولتی و جمعیتی افزایش یافته، آنها در رشد ساحه‌های گوناگون حیات دولت و جامعه سهم واقعی خود را گذاشته ایستاده‌اند. همچنین به سابقه داران از جانب رهبریت شهر و جماعت تحفه‌های خاطروی تقدیم کرده شد. باید گفت که محض استقلالیت دولتی امکان داد تا در کشورمان برای تامین موقع استوار زن مادر در جامعه همه امکانات ضروری فراهم آورده شوند و زنان قوی اراده و با جسارت ما به عرصه وسیع سیاست وارد گردیده امروز در همه جنبه ها موفق و پیشرفت هستند. برنامه رنگین فرهنگی که از جانب هوسکاران صنعت جماعت پیشنهاد گردید مادران را بالیده رو ساخت.
مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر وحدت جهت دستگیری زنان و بانوان در عرفه استقبال از جشن روز مادر که در فصل شکوفتنها و بهار عالم‌افروز راست می آید اقدام گرفتند که عملهای خیر و احسانکاری را راه اندازی نمایند. رسانیدن کمک های مالیوی از جمله آرد، روغن، شکر، پیاز و کارتوشکا در این روزهای جشنی به زیاده از 1000 نفر را مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر وحدت در سمت دستگیری طبقه نیازمند جامعه ارزیابی نمودند. ریاست کپیراتیو استحصالی به نام اول مراد کنجایف در این روز کمک یک وقته از جمله آرد، روغن، سر و لباس تقدیم کردند. نیت داریم که در عید نوروز با تکرارم به همه اعضای خارجی کمک بی‌قرضانه به مبلغ های معین برسانیم. چون این عمل های خیر و احسانکاری را شخصان سخاوتمند دهه های عادلی، قشنگی و کشوای جماعت دهات سیمیگنج هم با حس وطن دوستی و انسان دوستی همچون عمل های شایسته به سامان رسانیدند. در جماعت دهات چویانگران در این روز به زیاده از 100 نفر زنان و بانوان سابقه دار تحفه های ایدانه دسترس کرده شد. مقامات محلی، صاحبکاران و شخصان سخاوتمند دیار سهم گرفتند که برای پرفیض گرداندن دستورخان ایدانه نوروزی شخصان نیازمند جامعه دست خیر و سخا دراز نمایند. یکی از انعنه های خاص جشن نوروز بین المللی کمک رساندن به شخصان نیازمند می باشد. در عرفه جشن نوروز بین المللی از جانب اگنتی حفظ اجتماعی اهالی به چند نفر باشندگان مؤسسه دولتی خانه اینترنت پیرانسالان و معیوبان شهر ترسونزاده عروبچه های معیوبی تقدیم کرده شد. باشندگان بعد دسترس کردن عروبچه معیوبی اظهار خوشحالی نموده تاکید داشتند که به چنین عروبچه ها نیاز داشتند، زیرا آنها هنگامی به جای لازمه برآمدن مشکلی میکشیدند. من همینجا 2015 سال ایسی زندگی میکنم. شرایطاش همش نفس، یکان کمبودی نداریم. 24 ساعت همینجا کارگرها به خدمت ما هستند. مینداری خودم را به پیشوای ملت جناب عالی پرزیدنت ما امام علی رحمان میرسانم که موهای همه دستگیری کرده برای ما شرایط های مهیا کردن. این امکانیت فراهم می آورد که پیرانسالان با استفاده از عروبچه های مخصوص به مشکلی حرکت نمایند. طبق اطلاع مسئولان ساحه در مؤسسه دولتی خانه اینترنت پیرانسالان و معیوبان شهر ترسونزاده 183 نفر از شهر و ناحیه های کشور نگاهوبین کرده می شوند. در مؤسسه دولتی خانه اینترنت پیرانسالان و معیوبان شهر ترسونزاده برای بودوباش پیرانسالان تمام شرایط و امکانیت ها فراهم آورده شده است. در عرفه روز مادر برای باشندگان این مؤسسه خانه ایدانه آراسته شد که باعث روح بلندی آنها گردید. پیرانسالان سر دسترخوان از دستگیری های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان اظهار مینداری نموده ابراز داشتند که آنها هیچگاه خود را تنها حس نمی کنند، زیرا آنها پیوسته از دستگیری های دولت و حکومت بهره‌ور می گردند. با مناسبت روز مادر در پایگاه اتومبیل‌رانی ولایت ختلان آزمون افتابانو 2019 برگزار گردید. در این آزمون 18 نفر بانوان راننده اشتراک نموده با نشان دادن مهارت خود برای گرفتن جایزه های آزمون بین هم رقابت نمودند. گزارش خدایداد رجب و اسکندر سعید. با خاطر بلند برداشتن ملکه و مهارت اداره کردن واسطه نقلیات همساله از جانب شرکت فراز آزمون افتابانو راه اندازی کرده می شود که اشتراک دارانش اصلا زنان و دختران می باشند. در پایگاه اتومبیل رانی ولایت ختلان این نوبت زیاده از 18 نفر داوطلب نامنویس شده بودند. آزمون از روی دو شرط عبارت بود: یکم هر اشتراک دار طریق تست امتحان های نظروی سپریده، بعد آن طلبات دوم آزمون این اداره کردن واسطه نقلیات در شهرک اتومبیل رانی محسوب می یافت. هر یک دو طلب کوشش میکرد که در این دور به خطاگی ها راه نداده صاحب جای های افتخاری گردند. سال گذشته آزمون شده گذشته بود، من جای سیوم را اشغال کردم و میخواهم امسال جای نمایان را اشغال نمایم. فایده آن دارد که ما باز برای خود را سنجیدن و قایده های راه را بهتر از خود کردن تیاری میبینیم. همین طور بعد انجام از دور دوم هیئت حکمان آنها را نخست به عید مادر تبریک گفته، غالبان را که سه جای اول پیش بینی شده بود با مکافات های تأسیس نموده سرفراز گردانیدند. در مقیاس ولایت ختلان شماره صدام های نخش نقلیاتی به اندازه زیاد گشته ایستاده است، مخصوصا از حساب بانوان و حساب جوانان. به همین خاطر امروز آزمون افتابانو 2019 گذشته ایستاده است. علاکه مرحله های یکم و دویم افتابانو گذشتند. من چه خیلی که ما از این
آزمونی امروزا من بهره‌ور گشتیم، بسیار یک مهارت بالا نشون داده، بسیار افتامیل‌ها رو خوبی دوره کرده استودن. خدایجادی رجب، اسکندر سعید برای برنامه اخبار از شهر بختر. در ناحیه‌های شهر توس و بابوجان غفوров کاروان سلامتی تشکیل کرده شده، اهالی دهات دوردست از خدمت رسانی با صفت طبی بهره‌ور گردیدند. متخصصان توانستند با استفاده از تکنولوژی موثر اهالی را از تشخیص گذرانده به آنها جهت طبابت توصیه‌های مفید دهند. گزارش خبرنگاران ما. بر حفظ سالمی جامعه بخصوص مادر و کودک در روزهای تجلیل جشن روزی مادر طبق نقشه چورابینی های وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان از جانب طبیبان شبکه های کمک اولیه طبی و سانیتری ناحیه شهری توز در همه جماعت های شهرک و دهات ناحیه دوام 10 روز کاروان سلامتی برگزار کرده شد. با زن های حامله‌دار و با زن های قابل تولد که در ناحیه شهر توز در تمام ده ها و جماعت هایی که هستند دخترای مومویی وابسته شده است کوشش به خرج داده استودیم که برای آینده سالمی مادر و کودک رو نگه داریم و تنظیم آیله را نگه داریم. ضمن برگزاری کاروان سلامتی بخشیده به جشن روز مادر، طبیبان در مرکزهای سلامتی و بنگاه های طبی دهاتی زنان و بانوان مراجعت کرده را از تشخیص گذرانیده برای حفظ سالمی آنها مسئولیت های مفید دادند. قابل ذکر است که حکومت جمهوری تاجیکستان در روند ادامه بخشیدن اصلاحات صحه تندرستی و مسئله های بهتر نمودن دسترسی صفات و ثمرانوکی خدمت رسانی طبی به اهالی، اینچنین رشد شکل های نوی کمک اولیه طبی و سانیتری اهمیت خاصه می دهد، زیرا جامعه سالم تحکرسی ملت سالم است. طبیبان شبکه های کمک اولیه طبی و سانیتری ناحیه شهری توس ابراز داشتند که من بعد نیز در فعالیت خود برای خدمت رسانی سطح بلند به ساکنان بخصوص زنان و مادران تلاش می نمایند. تورعلی صاحب نظرف، پرویز سفرف از ناحیه شهری توس برای برنامه اخبار. کاروان سلامتی سالمی مادر و کودک در دهات طبق فرمایش وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری از 4 تا 7 مارت از جانب شعبه کمک اولیه طبی سانیتری ناحیه بابوجان غفوров در دهه‌های در مسافه‌های دور از مرکز ناحیه واقع چون دهه‌های چشمسار، روخک، نوابات جماعت دهات حیدر عثمان و غازیان تشکیل گردید. حدود ناحیه بابوجان غفوров کلام بوده 90% اهالی در دهات زندگی میکنند. در 15 محل‌های دوردست برای گذراندن تشخیص و معاینه با راه تشکیل کاروان سلامتی ضرورت موجود است. از این رو چنین چاره‌بینی در هر 3 ماه یک مرتبه برگزار کرده می شود. در ناحیه 31 مرکز های سلامتی دهات داریم، 50 خانه های سلامتی وجود دارد، یعنی که برای به فراگیری خصوصا زن ها در همه خانه های سلامتی یا یعنی که مرکز های سلامتی قوطی های یوری اولیه داریم، یعنی که 14 نقطه های یوری تجلی داریم. تمامی یعنی که فراگیری با طبیبان یا یعنی که کارمندان طب ناحیه فرا گرفته شده است، لیکن بعضی نرسیدن کارمندان طب در این کاروان ها با مقصد مهیا نمودن شرایط و پیشگیری از تولد در خانه، ختنه کردن کودک مطابق طلبات طبی سانیتری در مرکز و بنگاه های سلامتی دیاهای ناحیه 6 شعبه تولد و 16 نقطه ختنه تشکیل و مجهز کرده شده است. با کارمان سلامتی سالمی مادر و کودک در دهات متخصصان کاردان و ورزیده صحه طبی ناحیه شامل گردیده، طبیبان سمت های گوناگون، طبیبان امراض درونی، دلشناس، امراض زنانه، بچگانه، عضوهای هاضمه، طبیبان عصبشناس، متخصصان صحه روحشناس و روانشناسی در مرکزهای سلامتی و بنگاه های طبی زنان قابل حامله، زنان حامله، کودکان را تشخیص و معاینه نموده مسئولیت و تعینات دادند. در همه مرکزهای سلامتی، خانه های سلامتی، مکتب مادران تشکیل کرده شده است که مقصد تشکیل کردن مکتب مادران این بلند برداشتن معرفت نوکی طبی زنها و از آن جمله اعضایان اولیه آنها می باشد. در وقت سری وقت مراجعت کردن هنگام پیدایشی این نشانه های خطرناک، این پیشگیری عوارض های وزنین که به فافتی مادر کودک آورده میرساند پیشگیری کردن ممکن است. در این دیاها با جلب دستگاه و تجهیزات معاصر طبی نیازمندان تشخیص کرده شدند. همه تشخیص و طبابت رایگان صورت گرفت.
متخصصان ساحه‌های گوناگون طب ناحیه باباجان غفوروف در جریان فعالیت کاروان سلامتی با ساکنان دهات صحبت نموده، اوید به پیشگیری بیماری‌ها، بردن طرز حیات سالم، استعمال غذای سالم، مصلحت‌ها و کارهای فهماندهی انجام دادند. با ساکنان ورقه‌های تبلیغاتی و سانیتری گیگینی دسترس گردیدند. همچنین در مرکز ناحیه باباجان غفوروف با اشتراک نمایندگان زنان و دختران همه جماعت شهرک و دهات ناحیه، اهل طب و متخصصان ساحه‌های طرز حیات سالم ملاقات کرده، عکس مادر سالم جامعه سالم دایر گردید. در ناحیه میر سعید علی همدانی در دایره اقدام یک جای حل میکنیم کارهای سازندگی و آبونانی وسعت مییابد. در همین زمینه توسط معرکه های دست جمعانه و سهم صاحبکاران راههای محلی نوسازی کرده شده، برای سرسبز و خورمی کوچه و محله ها نهالی درختان سایه افکن و آرایشی شنونیده میشود. گزارش از ناحیه میر سعید علی همدانی. در ارتباط با سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی و با استقبال سازوار از جشن بین المللی نوروز، با اقدام کارمندان مسئول کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه میر سعید علی همدانی و سهم ساکنان در دایره اکسی حزبی یک جای حل میکنیم کارهای سازندگی و آبادانی در حدود جماعت دهات وسعت مییابد. چون این تدبیر آبادانی امروز در دهه تودابایان جماعت دهات چوبک صورت گرفته، در جریان آن راههای محلی سنگ فرش و برای چراغانکنی کوچه و محله ها ستون پایه ها نصب گردید. در معرکه آبادانی ساکنان دست جمعانه شرکت نموده، برای توزیع آزاده نمودن محیط اطراف و آمادگی به تجلیل سازوار جشن های ملی فعالانه سهم گذاشتند. در دایره اکسی حزبی یک جای حل میکنیم طول هر هفته طریق معرکه های دست جمعانه و سهم صاحب کاران راههای محلی نوسازی کرده شده، برای سرسبز و خورمی کوچه و محله ها نهالی درختان سایه افکن و آرایشی شنانیده می شود. تدبیرهای آبادانی در دایره آمادگی به جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی، با اقدام کارمندان مسئول کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه میر سعید علی همدانی و سهم ساکنان در دایره اکسی حزبی یک جای حل میکنیم ادامه یافته. با عملی نمودن کارهای سازندگی کوچه و محله ها آباد و زیبا خواهد گشت. از جانب کارمندان مسئول کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه میر سعید علی همدانی، اقدامهای خیرخواهانه عملی گردیده، در عرفه روز مادر به یک قطار سابقه داران مهنت، زنان فعال و آیله نیازمند تحفه و کمک مادی رسانیده شد. در ناحیه دوستی کشتی پخته آغاز گردید. نخستین شده کشاورزان خواجگی تخمی پروری به نام ارگش سلطانوف کشتی بهاری را شروع نمودند. سال جاری در ناحیه طبق نقشه در میدان بیش از 7000 گکتار پخته کشت میکنند. از ناحیه دوستی عبدالرزاقی عزیز گزارش میدهد. نیمه اول ماه مارت آغاز کردن کشتی پخته در ناحیه های جنوبی مملکت با منفیت کور است. در همین شب و روز صفتنوک انجام دادن کشتی زراعتی پخته در سبزیش و نشونمای دانه های کشت شده مساعدت میکند. در ناحیه دوستی نخستین ها شده خواجگی تخمی پروری به نام ارگش سلطانوف موسم کشت و کاری بهاری را آغاز بخشیدند. این خواجگی از کلانترین خواجگی های پختکاری ناحیه دوستی محسوب می‌یابد. اهل زحمت در پروریش تخمی های نوی خطلان 2014 خیلی خوب کامیابند. امسال هم از همین تخمی ها استفاده می‌برند. طور ذکر گردید حاصل نوکی زراعت تا به 40 سنتنری می‌رسد. خواجگی تخمی پروری به نام ارگش سلطانوف هم ناحیه دوستی و هم دیگر خواجگی های ولایت خطلان را با تخمی های علوصفت تامین می کند. برای در مهلت معین شده کشت کردن پخته امکانات تکنیکی فراوان بوده، در وسط کار از تکنیکه های مرکز خدمت‌رسانی تکنیکی کارخانه وایدی دولتی جمهوریوی توجیک اگرالیزینگ بهره برداری می کند. تنها در خواجگی تخمی پروری به نام ارگش سلطانوف 12 عدد تکنیکه های گوناگون از جمله 6 تخمی پوشک موجود است که در وسعت کشتی محصولات مساعدت میکنند. خواجگی مذکور سرسوها بوده در اینجا در برابر پختکاری همچنین دیگر نوی سبزوات و پالیزی هم پروریش مییابد. در حدود خواجگی مذکور گرمخانه های موسمی و دائم عمل کننده فعالیت دارند که در همه فصل های سال انواع غذایی صفتناک را آماده میسازند. علاقه کشتی پالیزی ها در زیر پلیونکا جریان دارد. اولین ها شده تربوز و خربوزه شیرین از ناحیه دوستی به بازارهای شهر و ولایت و پایتخت مملکت وارد میگردد. کشاورزان ناحیه دوستی با بهره برداری سطح بلند از زمین در تامین برنامه آذوقه‌واری حصه سازوار می‌گذارند.
در مرکز ماموری ویلیات شهری خورو با ایتکاری سویبکرانی محلی نخستین مرکز فرهنگی بازی های کودکانه تحت عنوان مدگسکر مورد استفاده قرار داده شد. بعدی مورد استفاده قرار گرفتن مرکز فرهنگی بازی های دلخوشی باز 6 نفر زنان و بانوان شهر صاحب جای کار گردیدند. بوسوی پسیخولی تاجکستان برای روش سویبکاری خرد و میانه و تجارت خصوصی در ولایت بدخشان نیز شرایط های مساعد فراهم آورده شدند. در عرفه روزی مادران با ایپیکوری مقامات اجرای محلی حکومت دولتی ولایت و صاحبکاران محلی در شهر خاروخ مرکز فراغتی بازی های کودکانه با نام مدگسکر افتتاح گردید. برای سهمان این بنا مبلغ 500 هزار سومانی از طرف صاحبکاران فرقت امانالایف و خوشروز امامبردیف جدا گردیده، این مرکز با بازیچه‌های زمانوی مجهز گردانده شد. گفته شد که دستگیری صاحبکاری یکی از سمت‌های اولین درجه سیاست حکومت بوده، نقش کلیدی آن در رشد استوار تجارت فراهم آوردن امکانیت پورا برای اقتصادیات مملکت زیاد میباشد. میگویند نیکوکاری کردن در حق مردمان این وظیفه نیست، بلکه خوشبختی و سعادت یکمره است. امروز در شهر خاروخ برای کودکان ما مرکز بازی ها کشاده شده است که اینها می توانند در اینجا بازی کنند و وقت خود را با فراغت گذرانند. در فرجام از طرف رئیس جماعت شهرک شیرینشاه شاه تیمور برای کودکان و نورسان شهر خاروخ تحفه های ایدانه تقدیم کرده شد. واقعا کشاده گردیدن مرکز دستگیری صاحبکاری در این بعد رواج یافتن صاحبکاری خرد و میانه زمینه مساعد خواهد گذاشته. صاحبکاران نیز برای بلند برداشتن سطح اقتصادیات کشور سهم گذاری می نمایند. با مقصد اومویت ورزش و رشد فوتبال بین دسته های فوتبال بازانی جوان نوحیه های رودکی یوان عبدالرحمنی جامی و جلالدین بلخی به مناسبت نوروزی بین المللی مسابقه فوتبال برگزار گردید. در این مسابقه 20 دسته برای دریافت جام و مجموعه مدال ها با هم رقابت نمودند. گزارشیم خبرنگارانی ما. ورزش قاصد صلح و متحد کننده نسل نوروز و جوان محسوب یافته، در برابر تقویت قوای جسمانی و تن و روحی سالم اینچنین باعث دور شدن جوانان از عملهای نامطلوب میگردد. در همین زمینه و با مقصد رشد دادن فوتبال در بین فوتبال بازان چهار ناحیه رودکی، یوان، عبدالرحمن جامی و جلال الدین بلخی مسابقه برگزار گردید. مسابقه مذکور به استقبال جشن نوروز بین المللی جریان گرفته، غالبان با جام و دیگر تحفه‌های قیمتبهای هیئت تدارکات سرفراز گردانیده شدند. مسابقه مذکور در چند دور برگزار گرده، از بین 20 دسته فوتبال بازان جوان این چهار ناحیه دو دسته سلطان آباد ناحیه رودکی و ارتقرنه ناحیه یوان به دور نهایی راه یافتند. فوتبال بازان سلطان آباد تا رسیدن به دور نهایی با دسته های نوبهار عبدالرحمن جامی با حساب 1-0، 8 مارت ناحیه یوان با حساب 4-3 و لایقسوی ناحیه عبدالرحمن جامی مساوی با حساب 0-0 بازی انجام دادند. در دور نیم فینال دسته منتخب یوان با دسته ارتقرنه با حساب 2-3 بازی انجام داد. در دور نهایی دسته سلطان آباد با حساب 3-2 از دسته ارتقرنه شکست خورده مقام دوم را صاحب شدند. مورد ذکر است که حکومت جمهوری تاجیکستان با ورزش دقت مخصوص ظاهر نموده، برای جلب بیشتر جوانان و نورسان به ورزش در محل نیز با بنیاد میدانچه‌های ورزشی و تکمیل انفراستراکتور انشاءات صحت تلاش به خرج می‌دهد. این است که هم در ناحیه رودکی و هم در ناحیه یوان ولایت ختلان با دستگیری حکومت مملکت و جلب صاحب کران و اشخاص سخاوتپیشه تدبیرهای آبادانی وسعت داشته، در برابر دیگر انشاءات تعینات گوناگون همچنین به انشاءات ورزشی نیز دقت همه‌جانبه داده می‌شود. برگزار نمودن چنین مسابقه ها بین شهر و ناحیه ها از یک جانب اگر برشت ورزش و هوسمندی جوانان به این سوها گردد، از جانب دیگر دوستی بین جوانان بیشتر گردد، آنها از تجربه یکدیگر بهره ور میگردند. در برابر مسابقه فوتبال همچنین با تشبث کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه یوان مسابقه گوشتین ملی نیز برگزار گردید که این دو مسابقه در یک جایگی جمع‌بست کرده شدند. همین طور در مراسم پوشیده‌شوی مسابقات مذکور با غالبان جام این مسابقه که از جانب حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان تأسیس داده شده بود، مدال‌های طلا، نقره و برنجی به غالبان تقدیم کرده شد. همچنین از جانب هیئت تدارکات به غالبان تحفه‌های قیمتبها و افتخارنامه‌ها نیز سپرده شد. همین طور دسته ارتقرنه ناحیه یوان مقام اول و دسته سلطان آباد ناحیه رودکی مقام دویم را صاحب گردید. مقام سوم را باشد دسته منتخب ناحیه یوان به دست آورد. در انجام مسابقه تاکید شد که چنین مسابقه ها مین بعد نیز برگزار کرده می شوند. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار از تلویزیون تاجیکستان. خیر، سلامت باشید.